سلام به شما عزیزان و همراهان چنل دکتر جاوید. در این ویدیو میخوام در مورد اعتیاد صحبت بکنم و روش‌های راحتی که شما بتونید اعتیاد خودتون رو ترک بکنید. کسانی که البته قصد دارن میخوان روش‌هایی رو من از دل طب سنتی و سینوی قوی خودمون استخراج کردم و اینها رو روی صدها نفر تست شده و نتایج بسیار خوبی رو گرفتیم و تصمیم گرفتم که این رو در واقع در قالب ویدیویی تقدیم بکنم به شما عزیزان، چون خیلی ها اومدن کامنت دادن، درخواست کردن که در مورد اعتیاد و روش‌های ترک اعتیاد صحبت بکنم. با من همراه باشید. ویدیو بسیار جالب هست برای شما با اراده ها و انسان های موفق. برای درمان اعتیاد زاویه طب نوین و روش هایی که دارن و فرمول هایی که دارن، داروهایی که دارن سر جای خودش محترم هست. من در این ویدیو از نگاه طب سنتی به این موضوع میپردازم و خدمت شما عرض میکنم چه اتفاقاتی در بدن افتاده در بدن یک معتاد و بایستی چه کارهایی بکنه که بدن به حالت تعادل برگرده. قطعا میدونید که کسی که سالهای سال مواد مخدر مختلف رو استفاده کرده، بدنش تحت تأثیر این مواد قرار گرفته و این مواد روی سیستم عصبی اون، سیستم گوارشش، سیستم ماهیچه ها و کل اندامهاش خصوصا کبد اثر گذاشته و وقتی که بخواد این مواد رو کم بکنه، آرام آرام ترک بکنه، خب قطعا یه زمانی میبره. پس یک طول دوره درمانی رو در ابتدا بایستی برای خودمون ترسیم بکنیم. طول دوره درمان بستگی به نوع موادی که شما مصرف میکنید داره و معمولا بین 2 تا 8 ماه طول میکشه که کسانی که مواد صنعتی استفاده میکنن مثل شیشه و اینها یه مقداری زمانش بیشتر هست، ولی من راهکارهایی که خدمت شما میدم، این راهکارها میتونه در واقع بدن شما رو متعادل بکنه و عوارض اون رو کم بکنه و بتونید بدون عوارض و خطر ترک بکنید. ببینید عزیزان، کسی که مواد مخدر استفاده میکنه از زاویه حکمای طب سنتی خلط سودا در بدنش زیاد شده. خلط سودا خلطی هستش که در واقع تیره رنگ هست و آرام آرام این خلط در پوست اون فرد اثر میکنه، لبهاشو تیره میکنه، پوست صورتش تیره میشه و شما میبینید که فرد دچار یک سری افسردگی ها و یک سری در واقع خمودگی های فکری میشه. چرا؟ چون خلط سودا خصلتش اینه، وقتی در بدن از حد نرمال افزایش پیدا میکنه باعث خمودگی، افسردگی و یه مقداری خودگرایی، درونگرایی میشه و این درونگرایی روی کبد هم اثر میذاره. به مرور زمان فردی میشه که کاملا درونگرا و فردی میشه که کاملا میخواد فقط به خودش بپردازه و اطرافیان رو خیلی باشون ارتباط برقرار نمیکنه. بنابراین در این ویدیو من میخوام یه رژیم غذایی خدمت شما بدم، رژیم غذایی که خلط سودا رو آرام آرام شروع میکنه به ذوب کردن، حل کردن و برطرف کردن و همزمان اون عوارض اون مواد مسمومی که در بدن شما هم هست سم‌زدایی میشه، از بدن خارج میشه و طی یک بازه زمانی 40 روز تا 120 روز اتفاقات بسیار جالبی رو در فرد میبینید. حتی رنگ صورتش شفاف میشه، تغییر میکنه، روشن میشه و فرد تمایلش هم به مواد کمتر میشه. این به شرطی هستش که شما ارادتون رو حفظ بکنید، دستورات رو انجام بدید. دستورات ما بسیار کمک کننده هست برای شما عزیزان. در این ویدیو یک رژیم غذایی مخصوص کسانی که میخوان ترک بکنن میدم و در پایان ویدیو یک داروی گیاهی فوق‌العاده جالبی رو که یک پیرمردی به من این رو در چند سال پیش در واقع هدیه داد و گفت شما این رو برای این کار استفاده بکنید. بیش از 100 نفر رو اون پیرمرد گفت من خودم ترک دادم با این دارو گیاهی، اهم از کسانی که سیگار میکشیدن یا مواد مصرف میکردن. این دارو گیاهی شگفت انگیز رو در پایان ویدیو خدمت شما معرفی خواهم کرد. پس با من همراه باشید. در این سبک کار ما برای کم کردن خلط سودا در بدن و سم‌زدایی با یک رژیم غذایی شروع میکنیم. میتونید خودکار کاغذ بیارید و یادداشت بفرمایید. من صبحانه، نهار، شام میگم. این صبحانه ها و نهارها و شام ها
از جنس مواد غذایی تهیه میشن که در واقع ویتامین های بدن تأمین بشه و بتونه این رژیم غذایی و مواد غذایی در واقع اثر بذاره روی سیستم مغز و اعصاب شما و کمبودهای شما رو جبران بکنه. رژیم غذایی که میخوام خدمت شما عرض کنم 2-3 تا صبحانه میگم، چند تا ناهار میگم و شام. برای صبحانه بهتره افرادی که قصد ترک مواد مخدر رو دارن و کسانی که میخوان سمزدایی کنن بدنشون رو این غذاها رو استفاده بکنن و از دیدگاه طب سنتی و سینوی این غذاهایی هستن که خلط سودا رو حل میکنن و گرم‌وتر هستن و به مرور زمان خشکی رو از تن خارج میکنن. اکثر کسانی که مواد مصرف میکنن مواد باعث خشکی روی تن میشه و خشکی زیاد سودا رو زیاد میکنه و اینها نیازمند غذاهای مرطوب کننده هستن و صبحانه بهتره که از این مواد استفاده بکنن. صبحانه مناسب عسل و روغن زرد هست عزیزان. عسل و روغن زرد رو میتونن با نان سبوسدار استفاده بکنن، هم مقوی هست، سرشار از ویتامین هست، هم مرطوب کننده تن. صبحانه بعدی ارده و عسل هست. صبحانه بعدی شیر بادام هست به علاوه میوه‌جات. شیر بادام در واقع چند تا بادوم رو پوست میکنین، بادوم رو در مخلوط کن میریزین، 15 تا بادوم، 1 قاشق عسل، 1 لیوان آب، 5 دقیقه که بچرخه اون آبی که ریختین تبدیل میشه به شیر سفید رنگ چرب بسیار خوشمزه که میتونید استفاده بکنید به همراه میوه‌جات رو هم به این شکلی که میگم اگر استفاده بکنید یک صبحانه مقوی هست. 1 عدد سیب یا هویج رو رنده بکنید، با 1 قاشق عسل مخلوط بکنید. میتونه به باشه اون میوه‌تون، میتونه گلابی باشه، میوه فصل موز باشه و همراه عسل و این میشه مربا به همراه 1 لیوان شیر بادام. یک صبحانه خوب و مقوی خواهد بود. ناهار چه ویژگی‌هایی داشته باشه؟ این ناهارهایی که میگم عزیزان اینا همش داروست. این غذاهایی که خدمت شما میگم اینها در واقع داروهایی هستن که بدن شما رو برای سمزدایی آماده میکنن و من با این روش اتفاقات بسیار خوبی رو برای افراد دیدم که پاکسازی کردن، ترک کردن و این مطالب رو که تجربه شده و تست شده در این ویدیو خدمت شما میگم. پس بنابراین بسیار ساده هست ولی پشتش نکاتی داره بسیار علمی، دقیق و حکیمانه. ناهار چی باید بخورن؟ غذاهایی باید بخورن که گرم‌وتر هست. انواع سوپ ها و آش ها باید پایه ثابت غذای اینها باشه، خصوصا پر حبوبات باشه و حبوباتش گندم، جو و انواع حبوبات رو مخلوط بکنید. این رو خوب بذارید بپزه. داخلش سبزی های استفاده بکنید، خصوصا جعفری، شلغم اگه در فصلش بود و همراه کمی روغن زیتون. این رو هفته 2 مرتبه در رژیم غذایی خودشون داشته باشید. این غذاهایی که گفتم خدمت شما اینها در واقع به نام‌های مختلف شما شنیدید، مثل سوپ گندم با روغن زیتون، سوپ جو با روغن زیتون، سوپ جو به همراه شلغم و سوپ به همراه برگ سبزیجات، خصوصا برگ چغندر عزیزان که سرشار از منیزیم و املاح هست و خیلی کمک میکنه به تأمین ریزمغذی‌های بدن این افراد. خوراک بعدی که رطوبت میده به تن این عزیزان خوراک نخود هست. نخود رو به همراه بلدرچین بپزید. خوراک نخود و بلدرچین که غذای فوق‌العاده عالی هست برای کم کردن خلط سودا و افزایش خلط دم در تن و سمزدایی بدن. غذای بعدی آبگوشت هست که حتما گوشت گوسفندی استفاده بکنن. عزیزان در طی دوره درمان بهتره که شما ممنوعات رو رعایت بکنید. کلیپی درست کردیم در مورد ممنوعات، سعی بکنید که اونها رو حتی المقدور در این دوره درمانی خودتون استفاده نفرمایید، خصوصا غذاهایی که خون رو غلیظ میکنه، غلظت میاره، مثل پنیر، مثل عدس، مثل بادمجان، مثل غذاهای فریز شده و سرخ شده و حتی قهوه و چای پررنگ. اینها رو باید کم رنگ کنن و به مرور زمان در واقع اینها رو حذف بکنن. ناهار بعدی فسنجان بادام گردو هست. نصف بادام نصف گردو با رب انار اگه درست بشه فوق‌العاده عالی هست. برنج رو هم با انواع خورشت‌ها خواستین استفاده بکنید، ترجیحاً برنج ایرانی باشه
و با روغن حیوانی یا روغن زیتون استفاده بکنید. در طول دوره درمان عزیزان سعی بکنید که از روغن‌های صنعتی، روغن‌های مایع، روغن‌های جامد که در واقع صنعتی هستن به هیچ عنوان استفاده نکنید، چون اینها خلط سودا رو در بدن زیاد میکنه و اجازه سم‌زدایی رو به بدن خیلی نمیده. چند تا هم شام معرفی میکنم خدمت شما عزیزان. اینها هم به عنوان شام هایی میتونه باشه در وعده‌های غذاییتون که خیلی کمک کار هست برای شما. مثل دسر کدو حلوایی که از کدو حلوایی درست میشه. کدو حلوایی رو آبپز بکنید، بعد توی مخلوط کن میتونید بریزین و میکس بشه، بعد در دیس پهن بکنید، یه مقدار روش عسل بریزید، روغن زیتون و کمی پودر نارگیل و بعد بذارید داخل یخچال خنک بشه. یه دسر بسیار خوشمزه، سرشار از ویتامین آ، ویتامین دی هست که برای بدن این افراد خیلی مفیده. شام بعدی که خدمت شما عرض میکنم یک مولتی ویتامین هست و این مولتی ویتامین یک نوع سالاد هست. این سالاد رو عزیزان درست بکنید. ببینید در طی زمان در اثر استفاده از مواد مخدر، ویتامین ها، املاح و سیستم تنظیم کننده متابولیسم بدن به هم خورده. به خاطر همین نیاز هستش که یه رفرشی بشه و این ویتامین ها دوباره به بدن برسه، چون اینها در جذب دچار مشکل هستن و این رو در وعده شام بخورید بهتره. این شام مولتی ویتامین اسمش سالاد مخصوص هست، اینجوری که خدمت شما میگم درست بفرمایید. ترکیبی است از کاهو، انواع کلم پیچ، کلم بروکلی، هر کلمی که حالا در دسترستون بود، سیب درختی که میتونید رنده بکنید، جوانه گندم، جوانه ماش، جوانه یونجه و هویج رنده بفرمایید، روغن زیتون بریزید و آب لیمو ترش تازه و مقداری هم کشمش. این خودش یک غذای بسیار مقوی و بسیار عالی هست که هم میتونه برای کسانی که افسردگی دارن، کسانی که در واقع گوشه‌گیر هستن و دچار کمخونی هستن. غذای بعدی ترکیب انجیر و زیتون هست، یعنی یک شب شما یه تعدادی انجیر مصرف میکنید، بهتره در واقع به میزان 7 برابرش زیتون باشه، یعنی اگه 5 تا انجیر میخورید 35 تا زیتون بخورید و مقداری میوه‌جات و این میشه شام شما. خیلی وابسته به نون نباشن عزیزان و سعی بکنن که اینا رو خوب بجون. خوب جویدن خیلی مهم هست و این هم میشه یک وعده غذایی که انجیر و زیتون بسیار مقوی هست و اثر خوبی روی آرامش ذهن و آرامش سیستم عصبی خواهد گذاشت. این رژیم غذایی که خدمت شما گفتم تمام. چند تا دمنوش میگم، یه شربت مهم و داروگیاهی رو خدمت شما معرفی خواهم کرد. چه دمنوشی بخورن که اثر خوبی داشته باشه روی هم سیستم عصبی و هم سیستم پاکسازی بدن؟ ببینید عزیزان، دمنوشی با این ترکیبات اگر استفاده کنید خیلی خوبه. ترکیبی از بهلیمو، بهار نارنج، رزماری و استقدوس، اینا رو به نسبت مساوی بگیرید، مخلوط کنید و 2 لیوان در روز مصرف کنن. بهتره که قبل از ظهر باشه، یک لیوانش هم بعد از ظهر باشه و خصوصا این ترکیب برای مغز و اعصاب خیلی خوبه و آرامش دهنده هم هست. دو تا شربت خدمت شما میگم برای سم‌زدایی، این خیلی مهمه. شربتی به نام سرکنگبین، شاید خیلی از شما شنیدید. 1 واحد سرکه، 2 واحد عرق نعنا و 2 واحد عسل، اینو مخلوط بفرمایید. 1/4 لیوان بریزید، بقیه‌اش هم آب بریزید. 1 لیوان قبل از ظهر، 1 لیوان هم بعد از غروب. این رو میل بکنید. این شربت وقتی که احساس درد در تن هم دارن خیلی کمک کننده هست و باعث کاهش دردهای بدنی میشه در دوران ترک اعتیاد. شربت بسیار مهمی هست، هم کمک میکنه به سم‌زدایی بدن، کاهش سودا و این رو به همراه 2 لیوان در روز، اگر شرایطی بود که انار بود، آب انار آنتی اکسیدان هست، کمک میکنه به سموم و کبد رو پاکسازی بکنه، خون رو رقیق بکنه و اگر خواستن آب انار رو میتونن با کمی عسل هم مخلوط بکنن. پس روزی 4 لیوان شربت دارن، شربت سرکنگبین، آب انار، دمنوش‌ها هم که گفتم خدمت شما. و برای کاهش دردهای عضلانی عزیزان
و تأمین املاح و الکترولیت های بدن. این افراد یک شربت دیگه هم استفاده بکنن خوبه، شربتی از یک قاشق مرباخوری نمک ارگانیک، نه این نمک‌های یوددار در واقع NaCl اصلا منظورمون نیست، نمک طبیعی، نمک‌هایی که نمک معدنی هستن، نمک‌های صورتی، آبی یا نمک‌های معدنی، اینها رو میتونن ترکیب کنن، این نمک خوبی داشته باشن. یه قاشق مرباخوری از این نمک رو با یه قاشق مرباخوری عسل در یک لیوان آب ولرم حل بکنن، زمانهایی که بدن درد هستن اینو استفاده بکنن. کمک میکنه به کاهش دردها و کمک میکنه به پاکسازی بدن از سموم. اگر فصلی بودین که آب انار نبود، میتونید از رب انار استفاده کنید. رب انار روزانه یک قاشق میتونید این رو استفاده بفرمایید، تو آب حل بکنید و اگر آبغوره هم داشتید یک قاشق هم آبغوره بریزید، یک لیوان این شربت رو که پاک کننده خلط سودا از تن هست و محلل هست و به نوعی چربی زدا هست و سمزدا، این رو استفاده بکنید. بسیار نوشیدنی خوبی هست. بقیه افراد خانواده هم میتونن این دستورایی که من میگم اجرا بکنن، چون اینها هیچ گونه عوارضی نخواهد داشت. در طول دوره 40 روز اول که این دستورالعمل‌ها رو شما اجرا می‌فرمایید عزیزان، این ترکیب رو هم استفاده بکنید. روزی یک قاشق مرباخوری روغن زرد طبیعی اصل توی یک لیوان آب ولرم بریزید، آب جوش ولرم، و آرام آرام میل بکنید. این بهتره که صبح باشه، که چون خیلی از این عزیزان دچار یبوست هستن و در واقع مشکلات گوارشی معمولا دارن، باعث رفع یبوست هم میشه. میتونید از هویج پخته هم استفاده بکنید. کسانی که یبوست داشتن روزی 1-2 تا هویج پخته هم صبح ناشتا استفاده بکنن. بنابراین این ترکیب روغن زرد و آب ولرم هم ترکیب رطوبت دهنده به تن و سودا زدا هست. سودا که میگیم کم میشه، شما به مرور زمان شاهد رفع تیرگی روی لب‌ها میشید. ببینید لب‌های اون فرد در واقع داره روشن میشه. نکته مهم دیگر هم خدمت شما بگم. ببینید ما خلط سودا رو میخوایم آماده بکنیم در تن که پاکسازی بشه، یعنی از بدن خارج بشه. این رژیم غذایی رو که شما شروع کردید، خلط سودا آماده خروج میشه. راه خروجش رو باید باز کنیم. از طریق ادرار با خوردن همین مایعات فراوان، از طریق پوست. بهتر این عزیزان هفته یک بار نوره بکشن، نوره های سنتی استفاده بکنن و کیسه بکشن، سطح پوستشون، منافذ پوست باز بشه. بهتر این افراد کمی ورزش بکنن، کمی عرق بکنن که از طریق پوست این سمومات خارج بشه. و حتما بایستی در واقع هر 40 روز یک بار این سموم رو از طریق خون خارج کرد، که توصیه میکنیم حجامت عام انجام بدن، حجامتی از بین 2 کتف هر 40 روز یک بار زیر نظر متخصص طب سنتی باشه و اینقدر این رو باید 40 روز انجام بدن تا زمانی که شما شاهد باشین رنگ لب‌های این فرد کاملا روشن شده، از اون تیرگی در اومده. وقتی که رنگ لب‌ها روشن شد، حجامت رو میتونید متوقف بکنید. در این مدت درمانی خودتون هفته‌ای چند مرتبه پاهاتون رو در محلولی از آب نمک قرار بدید. آب نمک ولرم قرار بدید، به مدت 20 دقیقه بمونه. این کمک میکنه به در واقع خروج خلط سودا و سمزدایی. خیلی خوبه که بعدش هم یه مقدار سنگ پا کف پا بکشین و این هم در واقع تحریک عصب میکنه و هم کمک میکنه به خروج بهتر اخلاط از طریق کف پا. در طول دوره درمان شبها روغن مالی بکنید ناحیه ناف این افراد رو با روغن‌هایی مثل کنجد، روغن زیتون، روغن بادام یا روغن نارگیل، و در جهت عقربه‌های ساعت یه مقداری هم ناحیه اطراف ناف رو ماساژ بدید، چون خیلی از این افراد دچار یبوست مزاج هستند. من میخوام اینجا یک توصیه جالبی هم خدمت شما بکنم. من در حوزه سنگ ها تخصص دارم و یکی از تخصص هام جم تراپی است. پی اچ دی جم تراپی دارم، یعنی سنگ درمانی، و از سنگ ها برای درمان بیمارانم استفاده میکنم. سنگی که برای این افراد خیلی خوب هست، هم آرامش بخشه، اثر خوبی روی اعصاب این افراد داره. من میخوام 2 تا سنگ رو معرفی بکنم، خیلی کمک میکنه به این افراد. یکیش سنگ یاقوت هست که حالا یاقوت انواع مختلفی داره، از مبالغ کم هست تا مبالغ گران. یک سنگ یاقوت همراهشون داشته باشن به صورت دستبند یا انگشتر، هر جوری، یا گردنبند. و سنگ دوم سنگ مرجان هست که سنگ مرجان هم برای این افراد فوق‌العاده عالیه، آرام بخش هست و اثر خوبی داره برای سمزدایی بدن.
بهتره در طول دوره درمان از رنگ‌های روشن استفاده بشه و لباس افراد رنگ‌های شاد و رنگ‌های روشن تنشون باشه. رنگ‌های تیره خیلی تو اتاقشون استفاده نکنن، چون رنگ‌های سودازا هست، به قولی رنگ مشکی و رنگ‌های تیره. و از عطرهای گرم هم استفاده بکنن، عطرهای طبیعی، خصوصا گلاب خیلی خوبه. هر شب مقداری گلاب رو به پیشونیشون بزنن یا توی صورت اسپری بکنن، نفس عمیق بکشن، خیلی خوبه. اینها باعثی حتما اکسیژن بدنشون تأمین بشه. به طبیعت برن هفته 1-2 بار و در طبیعت نفسهای عمیق بکشن، به این شکلی که میگم نفس رو بکشید، بعد 3 ثانیه مکث کنن، آرام خارج کنن. ادلای دندون ها این هوا رو بدن بیرون، این هم خیلی کمک میکنه به پاکسازی بدن از سموم. درمان با اکسیژن سعی بکنن در طول دوره درمان از آبهای چشمه بیشتر استفاده بکنن، خیلی کمک میکنه برای سمزدایی بدن. و کمی ورزش رو جدی‌تر بگیرید، ورزش هم کمک میکنه به بهبود گردش خون و سمزدایی بدن. عزیزان این مواردی گفتم اگر توأم بشه با یک اراده خوب، مطمئن باشید نتیجه میگیرید، مطمئن باشید. خیلی ها در واقع این مراحل رو طی کردن، الان دارن زندگیشون رو میکنن و من دوست داشتم که در این ویدیو میومدم خدمت شما عرض میکردم، از وضعیت خودشون برای شما میگفتن و اینکه چه تغییرات خوبی کردن و بهبودی کامل پیدا کردن. و امیدوارم شما هم بتونید این مراحل رو طی بکنید و به سلامتی کامل برسید. عزیزانی که قصد ترک مواد مخدر رو دارید، حتما میدونید که این امر بایستی آرام آرام روی یک شیب ملایمی انجام بشه و یک دفعه قطع نکنید، بهتره و بدنتون شوک وارد نشه. ما خیلی بررسی کردیم، مدت‌ها در واقع گشتیم برای اینکه ببینیم چه داروگیاهی هستش که میتونه کمک بکنه برای این عزیزان که میخوان ترک بکنن. و در این قسمت ویدیو اون قولی که اول دادم خدمت شما، در واقع میخوام معرفی بکنم یه داروگیاهی رو که خیلی عالی جواب داده. این داروگیاهی رو از یکی از کشورهای آسیای غربی تهیه کردیم و این دارو نکته جالبی که داره اینه که بسیار در واقع ارزان هست، تمام هم نمیشه و این رو هر زمانی که فرد میلش کشید به مصرف مواد داخل دهان قرار میده، 2 دقیقه میمکه و میلش به اون مصرف مواد از بین میره، کم میشه و این رو داخل پلاستیک میذاره، دوباره میذاره داخل جیبش، میره تا 1-2 ساعت بعد باز دوباره که اون میل اومد سراغش، دوباره این داروگیاهی رو میذاره داخل دهانش، تلخه و این داروگیاهی در واقع میمکه، تموم هم نمیشه. این دارو رو میتونه به عنوان چند ماه ازش استفاده بکنه. عزیزانی که دوست دارن از این داروگیاهی استفاده بکنن، این دارو رو دوستان ما در سایت drgreenlife.com قرار دادن، میتونید تشریف برید و این دارو رو تهیه بکنید. هر کجا باشید، هر کشوری که باشید براتون ارسال میکنن. این هم خیلی کمک کرده. در تجربیات ما افرادی بودن که ترک کردن با این داروگیاهی و این روش ها. امیدوارم که شما هم به سلامتی کامل دست پیدا بکنید. موفق و شاد و پیروز باشید. خدا نگهدار.